شاگردای عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا کنه که جور و صحتمند سرحال باشید. شاگردای عزیز، خدا کنه که درس گذشته تان یاد گرفته باشین و کار خانگی که در او هست در هر صفحه‌ای که مثلا شما فعلا صفحه 17 و 18 میخوانیم. 17 و چی نه؟ 18 میخوانیم. پس بفهمید که در صفحه 18 تمرین داریم بس شما. پس از کل شاگردا تقاضا میکنم که زمان شما حل میکنین تمرین تان یک بار ببینیم. هرگاه شما در تمرین مشکل داشتین و حل کردن نتونستین، سوال را که من حل کردم با جز از سوال پیش بردین حل کردن نتونستین، با استاد مربوطی ریاضیتان به تماس شوین و با کمک همکاری از او سوالات تمرین تان حل کنین. شاگردای عزیز، شما کوشش نهاییتان کنین سوال بیشتر کار کنین تا خوبتر هر عنوان یاد بگیرین و در این صورت شما هر سوالتان و هر عنوانتان میتونین چندین سوال کار کنین تا مشکلاتتان را حل کنین. باز هم میگم اگر مشکل داشتین با استاد مربوطی ریاضی مکتبتان به تماس شوین و مشکلاتتان را با اونا در جریان بگذارین تا اونا برتان سوالتان مکملا حل کنن. خب شاگردای عزیز، عنوان این روزی درس ما است زاویه محیطی دایره. چی؟ زاویه محیطی دایره. پس ما شما در زاویه محیطی دایره سوالاتی که مربوط میشه او را انشاءالله ما شما حل میکنیم. میگه وسط هر دایره وسط هر زاویه وسعت هر زاویه محیطی مساوی است به نصف قوس مقابله که توسط آن چی شده؟ قطع شده باشد. درسته شاگردای عزیز؟ خب پس ما شما یعنی چه رقم؟ در صورتی که ما شما یک دایره را ترسیم کنیم، اینی زاویه را خودش را ما شما مد نظر میگیریم. پس نصف شد. پس ما شما میگیم وسط هر زاویه محیطی دایره مساوی است به نصف قوس مقابلش، یعنی هر قوسی که است نصف دیگهش مربوط دیگه سوال است. پس به خاطر میگه قطع میشه. پس از این ما شما میخوایم چی کنیم؟ یک مثلث بسازیم یا یک زاویه بسازیم. پس این میره ما شما میتونیم نامگذاری کنیم که A B C و اینی هم خب طبعا ما شما میفهمیم که او هست. پس زاویه AOC ما مساوی است با AOC ما مساوی است با زاویه A جمع زاویه B. جمع زاویه A مساوی است با زاویه B. اما میشه که ما بگوییم که A مساوی با B هست. A زاویه A مساوی با زاویه B است. چرا این زاویه را ما شما میگیم که چی هستن؟ با هم دیگر مساوی هستن. اگر میگم ما زاویه AOC را مساوی با B جمع B بسازیم، یعنی AC ما را زاویه چی ما را؟ AOC ما را مساوی با AOC ما را مساوی با 2B بگوییم. پس ما شما میگیم که پس در این صورت AOC ما هم مساوی با زاویه AC است.
پس اما که ما شما میگیم که A او سی ما مساوی به 2B است، پس A سی ما همچنان مساوی به چی است؟ 2B است. پس A B و C ما زاویه چی ما؟ A B و C ما A زاویه A B و C ما مساوی به چی است؟ AC بر 2 یعنی نصف یکی دیگه خود هستند. پس شاگردای عزیز این خب بخشی بود که ما شما مکملا این زاویه محیطی را کلش یک تشریح کردیم. اگر این ما شما باز در مثال کار کنیم، باز در اون مثال ما شما خوبتر و بهترتر میفهمیم که هر زاویه ما با کدام اساس و چرا به چه شکل این کار کرده میتونیم. خب شاگردای عزیز ما شما آمدیم سر یکی از سوالات بخشتان. این را پاک میکنم، یکی از سوالات بخشتان میخوانم که موضوع را براتون کار کنم. خب شاگردای عزیز صفحه 18 کتابتان مثال دانست. میگه اگر دایره OR، اگر یک دایره OR، اگر زاویه AOB است، AOB مساوی به چند درجه باشه؟ 60 درجه باشد. طول قوس AB و اندازه زاویه، طول قوس چی؟ طول قوس AB زاویه محیطی آن ACB است. چی است؟ ACB را دریافت کنید. پس ما شما گفتیم دو زاویه، یک مثلث، یک دایره داریم که به این شکل است. اینجا زاویه محیطیش است. پس اینجا یک تا زاویه یک تا دارد که A O است که اینمی زاویه ما را چی یاد میکنن؟ A یاد میکنن. دیگر زاویه ما هست A، دیگر زاویه با این از این شعاع میکشه با ما چی میکشه؟ دیگه این را میگن B. پس ما شما آمدیم زر A و B. این قسمت ما شما را میگه با ما بسازیم یک تا C. زاویه چی؟ زاویه C. پس زاویه C را که ما شما ساختیم. پس این را با اینی وصل میسازیم که عبارت از چی هست؟ وتر هست. پس وتر ما شما به این اساس قرار میدیم که ما شما میگیم که A O سکوی A O AOB مساوی به چند است؟ 60 درجه است. مساوی به چند است؟ پس این قسمت ما مساوی به 60 درجه است. پس در این صورت ما شما را میگیم که AOB ما که مساوی به 60 درجه است، در هر صورت AOB ما مساوی به چی است؟ AB است. پس AB ما مساوی به چند است شاگردای عزیز؟ 60 درجه است. AB ما مساوی به چند است؟ 60 درجه است. پس اینجا ما شما چیزی که خواسته ACB ما مساوی به چند است؟ AC و B ما، یعنی این قسمت ما مساوی به چند است. پس شاگردای عزیز در صورتی که ما شما این رقم سوال داشته باشیم، پس ما براتون گفتیم که هر سوال را که ما شما کار میکنیم خوب متوجه باشین که سوالتان چی گفته شده. سکنین گفته AOB ما مساوی به چند است؟ 60 درجه است. پس ACB ما مساوی به چند است؟ ACB ما مساوی به چند درجه است؟ پس در صورتی که ما شما این را نامون باشه، پس ما شما در آخر سوال ما یک چیز داشتیم که AB بر 2 باشه. پس در این صورت ما شما میگیم که AB ما پس ACB ما مساوی است بر AB ما هست چند؟ 60 تقسیم 2. پس ACB ما مساوی به 60 تقسیم 2 30. پس چند درجه است؟ 30 درجه است. درست شاگردای عزیز؟ پس اینی متواقی سوال ما بود که ما شما از صفحه 18 یکی از مثالهای خودتان را کار کردم. خب شاگردای عزیز باز هم براتون میگم
مشکلات را که شما در سوالات پیدا میکنید با استاد مربوطه مکتبتان به تماس شوید تا مشکلاتتان را براتان حل کنم. با آرزوی موفقیت های هرچی بیشترتان